شکرگزاری صبحگاهی. به نام آنکه صبح را آفرید و روشنایی را از دل تاریکی زاده کرد. به نام آنکه هر دم زندگی را در ما می‌دمد و قلبمان را با امید آغشته می‌سازد. صبح است، نخستین پرتوهای نور آرام از پشت پنجره به درون اتاق می‌خزند و صدای پرندگان نغمه بیداری را با لطافت می‌خوانند. در این لحظه ناب، پیش از آنکه جهان شتاب بگیرد، من در سکوتی آرام دستانم را بر سینه می‌گذارم و شکرگزاری را آغاز می‌کنم. ای خالق مهر، ای سرچشمه نیکی و زیبایی، سپاسگزارم برای این بیداری، برای چشمانی که بار دیگر توان دیدن یافتند و قلبی که بی‌وقفه در سینه‌ام می‌تپد. سپاسگزارم برای همین لحظه‌ای که هیچ تضمینی برای بودنش نبود، اما تو بخشیدی. برای روزی تازه، فرصتی دیگر برای بودن، برای تجربه، برای رشد. سپاسگزارم برای بدنم، برای اندام‌هایی که در سکوت کار می‌کنند، برای پاهایی که مرا در مسیر زندگی همراهی کردند، برای دستانی که نوازش می‌کنند، می‌آفرینند، خدمت می‌رسانند، برای ذهنم که می‌اندیشد، می‌فهمد و با هر روز تازه آگاه‌تر می‌شود، برای روحم که در جستجوی حقیقت است، در جستجوی آرامش، در جستجوی نور. ای جهان مهربان، سپاسگزارم برای خانه‌ای که در آن بیدار می‌شوم، برای سقفی که پناه من است، برای بستر گرمی که شب‌های خسته‌ام را در آغوش می‌گیرد. سپاسگزارم برای غذای بر سر سفره‌ام، برای قطره قطره آبی که از دل زمین به لیوان من رسیده، برای همین نعمت‌هایی که شاید عادت کردم بی توجه از کنارشان بگذرم، اما امروز با آگاهی به آنها می‌نگرم و در دلم شکر جاری است. سپاسگزارم برای آدم‌هایی که در زندگیم حضور دارند، چه آنان که آرامشند و عشق و چه آنان که آینند برای آموختن صبر، گذشت و درک. سپاسگزارم برای معلمانم، چه آگاه و چه ناآگاه، که مسیر زندگیم را شکل دادند. سپاسگزارم برای دوستی‌ها، محبت‌ها، لحظه‌های صمیمی و حتی برای دلشکستگی‌ها، جدایی‌ها و تنهایی‌ها که همه درس‌هایی از زندگی بودند و من امروز قدردان هر تجربه‌ام. ای پروردگار نور، شکر می‌گویم برای آرامشی که چون نسیمی نرم بر جانم می‌وزد، برای امیدی که در اعماق دل بی‌دلیل می‌روید، برای عشقی که بی‌نام و نشان مرا به جهان وصل می‌کند. سپاسگزارم برای لحظه‌هایی که لبخند بر لبم نشاندند و برای اشک‌هایی که دل را نرم کردند، برای خاموشی‌هایی که پخته‌ام کردند و برای دردهایی که عمق روحم را لمس کردند. امروز را آغاز می‌کنم با نیت روشن، با ذهنی آرام، با قلبی گشوده و روحی تسلیم نور. تصمیم می‌گیرم که امروز مهربان‌تر باشم، با خودم، با دیگران، با جهان. تصمیم می‌گیرم که ببخشم، رها کنم، سبک باشم و زندگی را نه از مسیر ترس بلکه از مسیر عشق تجربه کنم. هر لحظه را
فرصتی بدانم برای دیدن زیبایی، برای شنیدن صداقت، برای گفتن حقیقت، برای زیستن با تمام وجود. سپاس برای فرصت دوباره، برای اینکه هنوز میتوانم انتخاب کنم. آرامش را به جای نگرانی، محبت را به جای قضاوت، اعتماد را به جای ترس. سپاس برای اینکه جهان هنوز زنده است. خورشید هنوز طلوع می کند و قلب من هنوز آماده عاشق شدن است. عاشق زندگی، عاشق بودن، عاشق نور. اکنون با هر دم و بازدم خود را به حضور دعوت می کنم. در لحظه می مانم، نه در گذشتم، نه در آیندم، فقط در اکنون، جایی که زندگی جریان دارد، جایی که همه چیز ممکن است. شکر میگویم برای همین اکنون، همین جا، همین لحظه که زندم، که آگاهم، که سپاس گذارم. ای پروردگار بخشایش، با دلی آرام روحم را به امروز می سپارم، با لبخندی نرم و چشمانی پر از نور. قدم در روزی تازه می گذارم و باور دارم که همه چیز همان گونه است که باید باشد. شکر برای تمام بودنم. شکر برای تو. سپاسگزارم برای سکوت، برای لحظه هایی که صدایی نیست اما معنا جاری است، برای آن خلأهای پر از حضور که در آنها بی نیاز از واژه خدا را لمس می کنم. سپاسگزارم برای رویاهایی که هنوز در دلم زنده اند، برای آرزوهایی که هر صبح شعله امید را در جانم روشن می کنند، برای اشتیاقی که هنوز بعد از تمام مسیرها در من می جوشد که برخیزم، بجنگم، بیافرینم و زندگی را با دستان خودم شکل دهم. سپاس برای طبیعت، برای آسمانی که هر صبح رنگ تازه‌ای دارد، برای باد که گاه نوازشگر است و گاه بیدادگر، برای درختانی که صبورانه میرویند و یادم میآورند که همه چیز در وقت خود شکوفا می شود. سپاس برای عشق، آن نیروی بی مرز و بی نام که گاه در نگاه یک رهگذر جاری است، گاه در نوازش یک مادر و گاه در سکوت دو دل که بی کلام یکدیگر را میفهمند. امروز با نیت صلح در دل و چراغی از عشق در جان به جهان لبخند میزنم. من آمدم که نور باشم، که گرما ببخشم، که بکارم، ببخشم، بخندم و با همه وجودم زندگی کنم. من شکر گزارم از عمق جان برای بودن، برای دیدن، برای دوست داشتن.